عموی ارشدم را ندیدم. خیلی پیشتر از به دنیا آمدن من زمین را تنها گذاشته است. میگویند جوانی زیبا روی بوده، اندیشه ای روشن، قدی رشید و قلبی زلال داشته است. عموی ارشدم را ندیدم، اما عکس‌هایش گواه شکوه و صلابتش را می‌دهند. چشم‌هایش، لبخندش و شانه‌های امنش که دیگران را پذیرفته است. خیلی وقتها دلم می‌خواسته که باشد، وقتهایی که به خفقان دچار بودم، یا وقتهایی که لابلای افتان و خیزانهای زندگی گم شدم. دلم می‌خواسته که باشد و بدانمش، بشنومش. عموی ارشدم را دوست می‌دارم، اگرچه نه حضوری در زندگیم داشته و نه هیچ خاطره ای با او و از او دارم. حتی اغلب اوقات فراموش می‌کنم که عموی ارشدی به جهان دارم، اما او را دوست می‌دارم. او را بیشتر از پدر بزرگم دوست دارم، بیشتر از پدر بزرگ نازنینم که نامم را همو برگزیده و میگویند مرا خیلی دوست می‌داشته است. و تنها یادگارهایم از او چند عکس 2 نفر است که طفلی چند ماهه‌ام به آغوشش. عموی ارشدم را ندیدم، اما او ره نمود مرا در آبان ماهی در خوابی.